کلیات مدار شارژ از آیفون XS به بعد مشابه دسته قبلی یعنی 8 تا X با یه سری تفاوت‌های جزئی که اینجا اشاره شده. اولا اسم آیسی تایگریس آیسی شارژ به یانگ زی تغییر پیدا کرده. اپل کدنیم آیسی های شارژ رو اسم رودخانه‌های معروف دنیا میذاره. تایگریس همون رودخانه دجله است که تو عراق و سوریه است. یانگزی هم همون رود یانگزی توی در واقع یانگتسه توی چین هستش. پس حواستون باشه ما دیگه از آیفون XS به بعد نباید دنبال آیسی تایگریس باشیم. اسمش شده یانگزی. حالا بقیه تفاوت‌ها رو بریم روی شماتیک با هم ببینیم. خب این شماتیک آیفون XS Max هست، همونطور که ملاحظه میکنید اینجا. تغییراتی که اشاره کردم حالا علاوه بر تغییر نام که همونطور که اشاره کردم شده یانگزی اسم آیسی شارژ، یه سری تغییرات جزئی دیگه هم اتفاق افتاده. اولا اون ماسفت واسط بین برق باتری و برق اصلی یا VDD مین حذف شده. در واقع حذف نشده بلکه رفته داخل خود آیسی شارژ یا همون یانگزی. اگه یادتون باشه توی سری های زیر XS الان اینجا دقت بکنید، این شماتیک آیفون 8 پلاس هست. توی آیفون های زیر XS بین برق اصلی یعنی VDD مین و برق خروجی از باتری یه ماسفت بود که نقش سویچ رو بازی میکرد و هنگام شارژ عمل میکرد و جریان برق اصلی به باتری رو برای شارژ برقرار میکرد. حالا توی سری های XS به بعد ما دیگه این ماسفت رو نداریم، در واقع به صورت مجزا نداریم، رفته داخل خود آیسی شارژ قرار گرفته. حالا این پس در واقع تفاوت دومی که ایجاد شد، حالا غیر از تغییر نام آیسی شارژ، تفاوت بعدی این هستش که یه مقاومت با رزیستنس حدود 25/10000 یه مقاومت پایینی هست اضافه شده تو مدار شارژ در برخی مدل ها از XS به بعد، که حالا نقش این مقاومت در بحث‌های دوره پیشرفته بررسی میشه. چرا این مقاومت اضافه شده؟ چون این مقاومت تو مدار شارژ بیشتر آیفون های مدل بالا هست، اینجا فقط ما ذکر کردیم. و این آیفون XS Max هست. آیفون 12 پرو هم اگر بخوایم بررسی بکنیم، اینجا اگه دقت بکنید ما یه مقاومت با رزیستنس 25/10000 میبینیم توی مدار شارژ. خب زمانی که گوشی شارژ داره و داره از برق باتری استفاده میکنه، باتری از طریق این لاین VDD مین رو تأمین میکنه، برق اصلی ما رو تأمین میکنه. زمانی که گوشی به شارژ وصل هست، یعنی شارژ گوشی ما پایین هست، از طریق این لاین که خروجی آیسی شارژ هست، در واقع این لاین خروجی آیسی شارژ هستش که بریم با هم توی صفحه قبل اگر ببینیم، همین لاینی که اینجا ملاحظه میکنیم خروجی آیسی شارژ که اینجا اشاره شده که یانگزی. خب زمانی که گوشی به شارژ وصل هست، برق از طریق این لاین که امتدادش اینجا نشون داده شده
از یه طرف برق VDD مین رو تأمین میکنه و از طرف دیگه برای شارژ باتری هم مورد استفاده قرار میگیره و زمانی که باتری شارژ شد این لاین بسته میشه تا از اوورشارژ شدن و اوورهیت شدن باتری جلوگیری بشه. بقیه قسمت های مدار شارژ تقریبا مشابه، تغییر خاصی دیده نمیشه به جز اینکه IC هایدرا یا همون مدیریت USB اسمش از آیفون 12 به بعد میشه کراکن. بریم روی شماتیک این ادامه رو با هم ببینیم. خب IC در واقع مدیریت USB از آیفون XS به بعد میشه، از آیفون 12 به بعد میشه کراکن. این یه تغییر دیگه. و تغییر دیگه که اتفاق افتاده در مدل های 11 پرو و 11 پرو مکس هستش. یه کیت شارژ، یه کیت شارژ مانند روی فلت پایین قرار دادن. روی فلت پایین یک کیت شارژ قرار داره، در واقع یک مجموع آیسی قرار داره که آیسی شارژ هم اینجا قرار گرفته. ببینید این در واقع چیپ، این کیت که اینجا اشاره کردم چند آیسی که معمولا روی بورد هست روی مدل های مختلف آوردن روی فلت شارژ قرار دادن به صورت یه بورد 2 طبقه که طبقه بالا که این طبقه میشه شامل این آیسی که آیسی شارژ معمولی و شارژ وایرلس همزمان هست، طبقه پایین که از طریق این رینگ متصل میشه به طبقه بالا شامل آیسی های آرک درایور برای ویبره و آیسی آمپلیفایر صوت هست. بنابراین تو مدل 11 پرو و 11 پرو مکس روی بورد دنبال آیسی شارژ نمیگردیم بلکه روی فلت شارژ قرار داره. اینم پس شد از تغییرات در مدار شارژ آیفون XS به بعد.